اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری. بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال، با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع می کنم. این جلسه چهارم از قرائت متن اصلی کتاب هستش در مورد سخنان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در لحظه وفات و بیان فضائل اهل بیت علیهم السلام و امیرالمؤمنین علیه السلام و معرفی اونا، از صفحه 202 کتاب تا صفحه 206. کتاب سلیم رحمت الله علیه یا همون اسرار آل محمد علیهم السلام با ترجمه اسماعیل انصاری زنجانی خوئینی. سخنان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در آخرین لحظات. گریه حضرت زهرا سلام الله علیها هنگام وفات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. سلیم رحمت الله علیه میگوید از سلمان فارسی رحمت الله علیه شنیدم که میگفت در مرضی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از دنیا رفتند، نزد آن حضرت علیه السلام نشسته بودم. حضرت زهرا سلام الله علیها وارد شد و چون حال ضعف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را دید، بغض گلویش را گرفت به طوری که اشک بر گونه هایش جاری شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: دخترم، چرا گریه می‌کنی؟ عرض کرد: یا رسول الله، بعد از تو بر خودم و بر فرزندانم از بی‌اعتنایی مردم و تضییع حقمان می‌ترسم. آل محمد علیهم السلام منتخبین خداوند متعال در زمین. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حالی که چشمانش اشک‌آلود شده بود فرمود: ای فاطمه، مگر نمی‌دانی ما اهل بیتی هستیم که خداوند متعال برای ما آخرت را بر دنیا ترجیح داده و فنا را بر همه خلقش حتمی نموده است؟ خداوند تبارک و تعالی توجهی به زمین نمود و مرا از میان آنان انتخاب کرد و به پیامبری برگزید. سپس برای بار دوم توجهی به زمین نمود و همسر تو را انتخاب کرد و به من دستور داد تا تو را به ازدواج وی درآورم و او را به عنوان برادر و وزیر و وصی و جانشین خود در امتم قرار دهم. پس پدر تو بهترین انبیا و رسولان خداوند متعال است و شوهر تو بهترین اوصیا و وزیران علیهم السلام است و تو اول کسی از خاندان من هستی که به من ملحق می شوی. سپس خداوند متعال توجه سومی به زمین کرد و تو را و 11 نفر از فرزندانت و فرزندان برادرم و شوهرت را که از نسل تو هستند انتخاب نمود. معرفی 12 امام علیهم السلام. پس تو سیده زنهای اهل بهشت هستی و 2 پسرت حسن و حسین علیهم السلام 2 آقای جوانان اهل بهشتند و من و برادرم و 11 امام علیهم السلام که جانشینان من تا روز قیامت هستند همگی هدایت کننده و هدایت شده ایم. اولین نفر از جانشینان پس از برادرم حسن حضرت امام مجتبی علیه السلام است و بعد از او حسین حضرت سید الشهدا علیه السلام و سپس 9 نفر از فرزندان حسین حضرت سید الشهدا علیه السلام که در بهشت در یک منزل خواهند بود. منزلی از منزل من به خداوند متعال نزدیکتر نیست. و سپس منزل حضرت ابراهیم علیه السلام و آل ابراهیم علیهم السلام است. کرامت خداوند متعال به حضرت زهرا صدیقه طاهره فاطمه الزهرا سلام الله علیها.
دخترم آیا نمیدانی از جمله کرامت‌های خداوند متعال بر تو آن است که تو را به ازدواج بهترین امتم و بهترین اهل بیتم علیهم السلام در آورده است؟ او که در قبول اسلام از همه پیشتر، در حلم و بردباری از همه بالاتر، در علم از همه بیشتر، روحش از همه بزرگوارتر، زبانش راستگوتر، قلبش شجاعتر، دستش بخشنده تر، نسبت به دنیا از همه زاهدتر و در کوشش و جدیت از همه شدیدتر است. حضرت زهرا صدیقه طاهره سلام الله علیها از آنچه پدرش فرمود مسرور و خوشحال شد. فضائل اختصاصی امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت زهرا صدیقه طاهره سلام الله علیها فرمود علی ابن ابی طالب امیرالمؤمنین علیه السلام 8 دندان برنده و شکافنده دارد. پاورقی شماره 3. دندان برنده و شکافنده کنایه از فضائلی است که هر دشمنی با شنیدن آن به زانو در می آید و تسلیم می شود. پایان پاورقی. و مناقبی دارد که هیچ یک از مردم ندارند. ایمان او به خداوند متعال و رسولش علیه السلام قبل از هر کسی که احدی از امتم در این باره بر او سبقت نگرفته است. علم او به کتاب خداوند متعال و سنتم که احدی از امت به جز همسرت همه علم مرا نمیداند، چرا که خداوند متعال علمی را به من آموخته است که غیر از من و او آن را نمیداند و به ملائکه و پیامبرانش علیهم السلام هم نیاموخته و فقط به من آموخته و مرا امر کرده که آن را به علی امیرالمؤمنین علیه السلام بیاموزم و من این کار را انجام دادم. بنابراین هیچ کس از امتم همه علم و فهم و حکمت مرا به طور کامل غیر از او نمیداند. دیگر اینکه تو ای دخترم همسر او هستی و 2 پسرش حسن و حسین حضرت امام مجتبی علیه السلام و حضرت سید الشهدا علیه السلام نوه های من هستند و آنها 2 سبط امتم هستند و امر به معروف و نهی از منکر او و اینکه خداوند جل ثناؤه به او حکمت و حل و فصل بین حق و باطل را آموخته است. پاورقی 4. کلمه فصل الخطاب دارای معانی دقیقی است، ولی اجمالاً مراد علمی است که به وسیله آن حکم قطعی بین حق و باطل صادر می شود و شبهه و شکی نمی ماند. پایان پاورقی. فضائل اختصاصی اهل بیت علیهم السلام. دخترم ما اهل بیتی هستیم که خداوند 7 چیز به ما عطا کرده که به احدی از اولین و آخرین به جز ما عطا نکرده است. من آقای پیامبران و مرسلین علیهم السلام و بهترین آنانم و جانشین من بهترین جانشینان است و وزیرم بعد از من بهترین وزیران است و شهید ما بهترین شهیدان است که مقصود عمویم حمزه سلام الله علیه است. حضرت زهرا صدیقه طاهره سلام الله علیها عرض کرد یا رسول الله آیا او آقای شهیدانی است که همراه تو کشته شده اند؟ فرمودند نه، بلکه آقای شهیدان از اولین و آخرین بجز انبیا و اوصیا علیهم السلام است. و جعفر ابن ابی طالب علیه السلام که 2 بار هجرت نمود و صاحب 2 بال خونین است که با آنها در بهشت همراه ملائکه پرواز می کند و 2 پسرت حسن حضرت امام مجتبی علیه السلام و حسین حضرت سید الشهدا علیه السلام 2 سبط امتم و 2 آقای جوانان اهل بهشتند. قسم به آن که جانم به دست اوست از ماست مهدی این امت عجل الله تعالی فرجه الشریف که خداوند متعال به وسیله او زمین را پر از عدل و داد می کند همانطور که از ظلم و ستم پر شده باشد. درجات هر یک از اهل بیت علیهم السلام. حضرت زهرا سلام الله علیها عرض کرد یا رسول الله کدام یک از اینان که نام بردی افضلند؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود برادرم علی امیرالمؤمنین علیه السلام افضل امتم است. حمزه و جعفر سلام الله علیهما این 2 افضل امت من بعد از علی و تو و 2 پسر و نوه‌ام حسن و حسین و جانشینان از فرزندان این پسرم علیهم السلام هستند. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با دست اشاره به امام حسین حضرت سید الشهدا علیه السلام فرمودند و مهدی عجل الله تعالی فرجه الشریف از ایشان است.
آن که قبل از مهدی عجل الله تعالی فرجه الشریف است، از او افضل است. اولی که مقدم است افضل از مؤخر است، زیرا امام اوست و این وصی آن است. ما اهل بیتی هستیم که خداوند متعال برای ما آخرت را بر دنیا ترجیح داده است. پیشگویی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از مظلومیت امیرالمؤمنین علیه افضل و صلوات المصلین. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به فاطمه حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها و همسر او و دو پسرش نگاهی کرد و فرمود: ای سلمان، خداوند متعال را شاهد میگیرم که من با کسانی که با اینان بجنگند روی جنگ دارم و با کسانی که با اینان روی صلح داشته باشند روی صلح دارم. بدانید که اینان در بهشت همراه منند. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو به علی امیرالمؤمنین علیه افضل و صلوات المصلین کردند و فرمودند: یا علی، تو به زودی بعد از من از قریش و متحد شدنشان بر علیه تو و ظلمشان بر تو سختی خواهی کشید. اگر بر علیه آنان یاری یافتی با آنان جهاد کن و با مخالفین خود به وسیله موافقینت جنگ کن و اگر یاری نیافتی صبر کن و دست خود را نگه دار و با دست خویش خود را در هلاکت مینداز. تو نسبت به من به منزله حضرت هارون علیه السلام نسبت به حضرت موسی علیه السلام هستی و تو از حضرت هارون علیه السلام اسوه و روش خوبی خواهی داشت که به برادرش حضرت موسی علیه السلام گفت: بسم الله الرحمن الرحیم ان القوم استضعفونی و کادوا یقتلونی. سوره مبارکه اعراف آیه شریفه 150. این قوم مرا ضعیف شمردند و نزدیک بود مرا بکشند. خب تموم شد این جلسه از صفحه 202 تا 206 کتاب شریف سلیم با ترجمه اسماعیل انصاری زنجانی خوینی. جلسه چهارم از خوندن متن اصلی کتاب بود درباره سخنان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در آخرین لحظات و بیان فضائل اهل بیت علیهم السلام و امیرالمؤمنین علیه السلام و معرفی 12 امام علیهم السلام بود. همه شما عزیزان رو به خداوند متعال میسپارم. همیاری مالی و تبلیغی و دعا برای علامه اللهیاری، یگانه مدافع واقعی و با ارزش امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف و اهل بیت علیهم السلام در این عصر، دعا برای ظهور و اذن خروج دادن خداوند متعال به حضرت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف که حلال همه مشکلات همه جهانیان هستش و لعن غاصبین، قاتلین و دشمنان اهل بیت علیهم السلام، خصوصا غصب کنندگان ولایت امیرالمؤمنین علیه افضل و صلوات المصلین و مدعیان دروغین ولایت اهل بیت علیهم السلام در این عصر و غاصبان جایگاه امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف در عصر حاضر رو ورد زبان خودتون قرار بدین. همه شما عزیزان رو به خداوند متعال میسپارم. خداوند متعال یار و نگهدار شما باشه. اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری، وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری، بسوزی گر هزاران پوست داری.